أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لذیذ پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند. در خطبه گذشته از جنگ های یاد می شد که در دوران خلافت حضرت ابوبکر رضی الله عنه علیه شورشیان مرتد رخ داد. در این سلسله درباره جنگ 11 این گونه نقل شده است که این جنگ بین مهاجران و ابو امیه و شورشیان مرد یمن در گرفت. حضرت ابوبکر پرچمی به حضرت مهاجر بن امیه تا نموده و دستور داد که با لشکر اسود انسی بجنگید و به ابنا کمک کنید که با قیس بن مکسوف اهالی دیگر یمن بر سر پیکارند. آن زمان در یمن دو گروه عمده بودند. گروه اول اهالی بومی آنجا که از خاندان صباح و خمیر بودند و گروه دیگر از نسل عبا بودند که فارسی زبانان بودند و ابنا خوانده می شدند. اینها آن زمان قدرتمندترین اقلیت یمن بودند. از مدتی دراز حاکم یمن تحت تسلط دولت کسری بود. بدین دلیل اغلب سمت‌های دولتی به دست ابنا بودند. به هر حال نوشته شده است که حضرت ابوبکر به حضرت مهاجر دستور داد که پس از انجام مأموریت لشکر را به مصاف قبیله قنده به حضرموت ببرد. حضرموت به شرق یمن منطقه‌ای وسیع است که 10 دهکده دارد. مسافت بین حضرموت و صنعا 216 مایل است. قنده نام قبیله از یمن است. درباره معرفی حضرت مهاجر نوشته شده است که نامش مهاجر بن ابو امیه بن مغیره بن عبدالله بود. حضرت مهاجر بن ابو امیه برادر ام المؤمنین حضرت ام سلمه بود و در غزوه بدر از طرف مشرکان شرکت کرده بود و در آن روز 2 برادرش هشام و مسعود کشته شدند. نام اصلیش ولید بود که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آن را تغییر داده بودند. در روایتی آمده است که حضرت مهاجر در غزوه تبوک عقب مانده بود، لذا زمانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این جنگ بازگشتند و عصبانی بودند. روزی حضرت ام سلمه سر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را میشست که عرض کرد هیچ چیزی نمیتواند به من سودی برساند مادامی که شما از برادرم ناراحتید. وقتی حضرت ام سلمه در رفتار حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم علائم رأفت و شفقت را مشاهده کرد، به ندیمه خود اشاره کرد تا برادرش تا برادرش مهاجر را بیاورد. مهاجر آمد و به طور مرتب عذر خود را
عنوان نمود حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم عذرش را پذیرفتن و از او راضی شدند و وی را عامل کنده منصوب نمودند. اما وی بیمار شد و نتوانست به آنجا برود، ولی به زیاد نامه نوشت که او وظایف او را هم انجام دهد. سپس وقتی که وی سلامتی خود را به دست آورد، حضرت ابوبکر انتصابش را برقرار نمود و وی را از نجران گرفته الی مرزهای یمن حاکم منصوب کرد و دستور جنگ با شورشیان مرتد داد. ضحاک بن فیروز میگوید که در یمن اول از همه در دوران حیات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فتنه ارتداد آغازید و بنیان گذار اون ذوالخمار ابهله بن کعب بود که به نام اسود انسی معروف شد. اسود انسی سردار قبیله بنو انس بود. به دلیل سیاه پوستش اسود خوانده می شد. به روایتی نامش به جای ابهله بن کعب ایهله بن کعب بن اوف بن انسی نقل شده است. لقب اسود انسی القمار بود، زیرا همیشه چادر را به خود می پچید و بعضی به این باورند که لقبش ذوالخمار بود چون بیشتر در حالت خماری و مستی می بود. در بعضی روایت ذوالخمار گفته می شود و دلیل اون این نقل می شود که وی اولاغ اهلی داشت که وقتی به آن می گفت سجده کن سجده می کرد، بنشین می نشست، بلند شو بلند می شد. و بعضی می گویند که وی به این سبب ذوالخمار خوانده می شد که می گفت آن کسی که بر او ظاهر می شود سوار بر اولاغ می باشد. به هر حال نوشته شده است که اسود لقب خود را رحمان یمن گذاشته بود، چنان که مسیلمه لقب خود رحمان یمامه نهاده بود. اسود این هم ادعا کرد که به او وحی می شود و در آن به او از نقشه های معاندان قبل از وقوع خبر داده می شود. اسود شعبده باز بود و به مردم تردستی های مختلفی نشان می داد. طیب که روایت بخاری به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در رؤیا نشان داده شده بود که دو مدعی نبوت دروغین ظهور می کنند. حضرت ابو هریره تعریف می کنند که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بین انا نائم اتیت بخزائن الارض فوقع فی کفا سواران من ذهب فکبرا علی فاوحی الله الى ان فخوما فنختهما فذهبا فاولتهم الكذابین الذین ان انا بینهما صاحب السنا و صاحب الیمامه. یعنی در اثنای این که خوابیده بودم در رؤیا به من گنج های زمین داده شد و در دستم دو علنگوی چلایی گذاشتن، ولی از آن خوشم نیامد. آنگاه خداوند متعال به من وحی کرد که در آن دو علنگو بدمم. وقتی دمیدم آن هر دو علنگو غیبشان زد. من از این دو علنگو مراد دو مدعی دروغ نبوت گرفتم که در حیاتم ظهور کردن، اسود انسی اهل سنه و مسیلمه کذاب. در بخاری روایت دیگر نقل شده است که حضرت ابن عباس تعریف کرد که برای من رؤیای حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تعریف کردند که اون حضرت فرمودند من خوابیدم بودم که روی هر دو دستم علنگوی طلایی نهاده شد و من بی قرار شدم و از آن بدم آمد. به من از طرف خداوند متعال گفته شد که در آن علنگوها بدمم. وقتی دمیدم آن علنگوها پریدند. من از این دو علنگو دو مدعی دروغین نبوت تعبیر کردم که علیه من ظهور می کنند. راوی عبیدالله می گوید که یکی از این دو مدعی دروغین انسی بود که وی را فیروز در یمن کش و دوم مسیلمه کذاب بود. زمانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به پادشاه ایرانی کسری نامی بالغ بر تبلیغ اسلام نوشتند و از روی خشم به حاکم خود در یمن به اذن
به ازان که نامش بادان هم گفته می شود دستور داد که این مرد یعنی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و را کشته و سرشان را برایش بفرستد. به ازان دو نفر به سوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و فرستاد، ولی آن حضرت به آنها فرمودند خدای من به من خبر داده است که پادشاه را پسرش شیروی که کشته است و به جایش پادشاه شده است و سپس به بازن دعوت به اسلام دادن و فرمودند که اگر اسلام بیاورد حاکم یمن میماند. با شنیدن این سخن آن هر دو نفر بازگشتند و تمام قصه را برای بازن تعریف کردند. طولی نکشید که به بازن این خبر رسید که پادشاه را پسر شیروی کشته است و الان پادشاه شده است. بازن وقتی این پیشگوی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را دید که تحقق یافته از اسلام آورد، آن حضرت صلی الله علیه و سلم وی را حاکم یمن برقرار نگه داشتند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه هم درباره این نامه و دعوت اسلام و عکس عمل کسری در جایی مطالبی نوشته است. وی می فرماید عبدالله بن حذافه تعریف می کنند که وقتی به دربار کسری رسیدم اجازه ورود طلبیدم که داده شد. من نامه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به کسری دادم، آن را به مترجم داد تا بخواند و ترجمه کند. زمانی که وی ترجمه آن را خواند، کسری روی خشم آن نامه را پاره کرد. وقتی حضرت عبدالله بن حذافه این رخداد را به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تعریف کرد، آن حضرت فرمودند کاری که وی با نامه ما کرد خداوند متعال همان کار را با سلطنش خواهد کرد. علت این که کار کسری این بود که یهودهای حرم نشین توسط یهودیانی که از دولت روم فرار کرده و به دولت ایران پناه برده بودند و به علت همکاری با دولت ایران علیه دولت روم بسیار مورد اعتماد کسری بودند. کسری را علیه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تحریک کرده بودند و شکایاتی که آنها می کردند این نامه گویی شکایاتشان را تصدیق نمود و وی گمان کرد که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حکومتش چشم بسته‌اند. پس وی بلافاصله به سوی حاکم یمن نامه نوشت که مضمون آن این بود که از قریش یکی مدعی نبوت است و در ادعاهای خویش از حد تجاوز کرده است. سری به سوی او دو نفر را بفرست که وی را دستگیر نموده و نزد من بیاورند. آنگاه بازن که از طرف کسری حاکم یمن بود هم مقام نظامی و یک سوارکار را به طرف حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستاد و نامه هم به آن حضرت نوشت که به محض دریافت این نامه به همراه این دو نفر به دربار کسری حاضر شوید. اگر از این فرمان سرپیچی کنید وی هم شما و هم ملتتان را نابود خواهد کرد، لذا لطفاً به همراه ما بیایید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از شنیدن این سخنانش فرمودند باشد فردا به دیدنم بیایید. در شب آن حضرت در بارگاه الهی دعا خواندند. در اثر آن خداوند متعال به ایشان خبر داد که به مجازات گستاخی کسری ما پسرش را بر او مسلط کردیم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از شنیدن این سخنانش فرمودند باشد فردا به دیدنم بیایید. در شب آن حضرت در بارگاه الهی دعا خواندند و در اثر آن خداوند متعال به ایشان خبر داد که به مجازات گستاخی کسری ما پسرش را بر او مسلط کردیم و او در
دهم همین جمادی الاولی در روز شنبه وی را به قتل خواهد رساند. و در بعضی روایت وارد شده است که آن حضرت فرمودند امشب پسرش وی را کشته است، احتمالاً همان دهمین شب جمادی الاولی باشد. در هنگام صبح حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله آن دو نفر را فرا خواندند و از این پیشگویی مطلع نمودند. پس از آن به بازان نامه نوشتند که خداوند متعال به من خبر داده است که کس را در فلان تاریخ و فلان ماه کشته خواهد شد. زمانی که این نامه به دست حاکم یمن رسید گفت اگر وی پیامبر صادق است حتما مطابق پیشگوی اتفاق می افتد وگرنه این مملکت روی امن را نخواهد دید. اندی بعد کشتی ایران به بندرگاه یمن لنگر انداخت و به حاکم یمن نامه پادشاه ایران داده شد. با دیدن مهر آن نامه بازان گفت سخن پیامبر مدینه حق ثابت شده، پادشاه ایران عوض شده است و بر این نامه مهر پادشاه دیگر زده شده است. نامه را باز کرده، در آن نوشته شده بود که این نامه به سوی بازان حاکم یمن از طرف پادشاه ایران شیروی نوشته می شود. من پدر خود و کسرا سابق را کشتم و به این دلیل که وی در کشور باب خونریزی را گشوده بود و نجبای کشور را میگوش و بر رعیت ظلم و جور روا می داشته. زمانی که این نامه به تو برسد بلا فاصله از تمام مقامات اطاعتم را بگیر و آن دستور پدرم را منسوخ بدان که مربوط به دستگیری پیامبر عرب بود. با خواندن این نامه بازان آنقدر تحت تاثیر قرار گرفت که همان دم وی و یارانش اسلام آوردند و از این گرویدن خود به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اطلاع دادند. حضرت مسلم معود این شرح و تفصیل را در دیباچه تفسیر قرآن نوشته است. پس در گذشت بازان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و در مناطق مختلف یمن امرای خود را منصوب نمودند. معاذ بن جبل معلم یمن و تمام منطقه حضرموت بود، لذا وی از تمام این مناطق بازدید میکرد. اسود که کاهن بود و در جنوب یمن زندگی میکرد. به سبب شعبده بازی و گفتگوی مسجع و مکافات سریع توجه مردم را به خود جلب کرد و ادعای نبوت سر داد. وی بین مردم اعلام کرد که فرشته نزدش می آید که همه اتفاقات به او خبر میدهد و نقشه های معاندانش را هم بر او برملا میکند. در نتیجه بسیاری از افراد ساده لوح و جاهل به دور او جمع شدند. در حقیقت اسود انسی این اشعار هم داده بود که یمن فقط متعلق به یمنی هاست و از این شعار ملتگرای مردم بومی بسیار زیاد تحت تاثیر قرار گرفتند. این شعار بسیار قدیمی است، امروزه هم از آن استفاده می شود و این فتنه و فسادی که در جهان شیوع دارد در واقع نتیجه همین عامل است. به هر حال چون هنوز در یمن اسلام به طور کامل در بین مردم راسخ و محکم نشده بود، لذا آن مردم برای رهایی از تسلط غریبه ها به شعار ملی گرایی اسود لبیک گفتند و به او ملحق شدند. زمانی که این اخبار نگرانیزا به مدینه رسید، آنگاه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای انتقام گرفتن شهدای غزوه موته و جهت جلوگیری از حملات از شمال مشغول حمایت سازی لشکر حضرت اسامه بن زید بودند. آن حضرت به سرداران یمن نامه نوشتند که آنها جنگ با اسود را ادامه دهند و به محض اینکه لشکر اسامه پس از پیروزی باز گردد آن را به یمن خواهند فرستاند. در لشکر اسود انسی 700 اسب سوار بودند و شتر سوار جدا این بودند و این لشکر بزرگی جمع کرده بود. به مرور زمان به قدرتش افزوده شد. در قبیله مزحج نایبش عمرو بن مهدی کرب بود. وی سوارکار معروف یمن و شاعر بود. کنیش ابو ثور بود. وی در دهم هجری با هیئت قبیله خود
به نوزبیت در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و حاضر شده و به اسلام گروید، ولی بعد از وفات اون حضرت راه ارتداد پیشه کرد، اما دوباره به اسلام بازگشت و در جنگ قادسیه دلاورهای زیادی نشان داد و در آخرین ایام دوران خلافت حضرت عمر درگذشت. به هر حال گفته می شود که اسود انسی اول به اهل نجران حمله نموده و حضرت عمرو بن حزام و خالد بن سعید را از آنجا بیرون کرد. پس از آن به صنعا پیشروی کرد. در آنجا حضرت شهر بن بازان با او جنگید و به شهادت رسید. حضرت معاذ بن جبل در آن ایام در صنعا بود، اما با توجه به شرایط نیست حضرت ابو موسی به معارب رفت و از آنجا هر دو به حضرت حضرموت رفتند. اینطور اسود انسی تمام مناطق یمن را تصرف کرد. اسود انسی پس از شهادت حضرت شهر بن بازان با همسرش که نامش مرزبانه و به باور بعضی کتب آزاد بود به زور ازدواج کرده بود. در همین اثنا نامه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نام مسلمانان حضرت موت و یمن رسید که در آن دستور جنگ با اسود انسی داده شده بود. پس حضرت معاذ بن جبل برای عمل به این دستور بلند شد و با دیدن اون مسلمانان دیگر نیز قوت قلب گرفتن و جنشس جلیمی میگوید که وقتی و بر بن یونس با نامی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزد ما آمده، بعضی نام جشینس دلیمی را جشش دلیمی بردن. به هر حال از مردم بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای قتل اسود انسی آنان را نامه‌ای به یمن فرستادند و او همراه فیروزه و دوزویه اسود را کشته. نام وی بر بن یونس و بر بن یونس نیز ذکر شده است. وی اهل یمن بود و در دهم هجری در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر شد و اسلام قبول کرد و وی بیان می‌کند که در این نامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما دستور دادند که به دین خود پایبند باشیم و علیه اسود انسی بجنگیم و پیام رسول خدا صلی الله علیه و سلم را به مردم برسانیم که هنوز بر اسلام ثابت قدمند و برای حمایت دین آماده‌اند. ما اطاعت کردیم، اما دیدیم که موافقیت علیه اسود بسیار سخت است. جشینس دیلمی بیان می‌کند که ما اطلاعات پیدا کردیم که بین اسود و قیس بن عبد یغوث رنجش پیدا شده است و اتفاق از بین رفته است. پس گمان کردیم که قیس در خطر است. در نام و نسب قیس بن عبد یغوث اختلاف است. بنا به قولی نام او حبیره بن عبد یغوث و همچنین گفته شده است که نام او عبد یغوث بن حبیره بود. به هر حال ابو موسی میگویند که او قیس بن عبد یغوث بن مکشوف بود. طبق روایت او صحابی نبود و از نظر قول دیگر افتخار ملاقات با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و روایت از رسول خدا صلی الله علیه و سلم را داشته است. او یکی از قاتلان اسود انسی و برادرزاده عمرو بن مهدی کره بود. وی از مرتدین یمن بود که بعداً به اسلام گروید و در فتح عراق و جنگ قادسیه تأثیر برجسته‌ای گذاشت. او در جنگ نهاوند شرکت کرده بود و در جنگ صفین به همراهی حضرت علی به شهادت رسید. جشنس دیلمی میگویند که ما عیس را دعوت اسلام دادیم و پیام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را فرستادیم. او حس کرد، گمان کرد گویی ما از آسمان نازل شدیم و بلا فاصله از ما اطاعت کرد و همین طور با افراد دیگر مکاتبه کردیم. رؤسای قبایل مختلف نیز آماده روی با اسود بودند و با نامه به ما قول مساعدت دادند و ما در پاسخ نوشتیم که تصمیم نهایی نگیریم، از جای خود کوچ نخواهند کرد و دلیل پیامی که از رسول خدا صلی الله علیه و سلم بود اقدام به اسود لازم شده بود. همین طور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد مسئله اسود به همه مردم نجران نامه نوشت. آنها از رسول الله صلی الله علیه و سلم اطاعت کردند.
وقتی این خبر به اسود رسید مرگ خود را دید. جشنست دلمی میگوید که تدبیر که حیله به ذهنم رسید. من نزدیک آزاد همسر اسود رفتم. وی بیوه شهر بن بازان بود و اسود پس از قتل شهر بن بازان با او به زور ازدواج کرد و شهادت همسر اولش حضرت شهر بن بازان به دست اسود و مرگ دیگر اعضای خانواده و خاری و ظلم‌هایی که بر خانوادهش وارد شده بود را به او یادآوری کردم و از او خواستم که در برابر اسود به من کمک کند. وی راضی شد. گفت سوگند به خدا اسود را از همه خلق که خدا برتر می دانم. او از هیچ حقوق خدا رعایت نمی کند و از حرام خدا دوری نمی کند. پس وقتی قصد دارید به من اطلاع برسان من تدبیر خواهم کرد. پس با همکاری با همسرش یک تدبیر انجام داد و در شبی به محلش به منطقهش داخل شد و او را در شبی به محلش داخل شد و او را کشت. هنگام صبح بر دیوار قلعه ایستاد و صدا داد که یاغی مرتد اسود به انجام خود رسیده است. سپس مسلمانان و کفار در اطراف قلعه جمع شدند. سپس آذان داد و گفت اشهد ان لا اله الا الله و ان محمدن رسول الله. اسود انسی دروغگوست. سپس سرش پیش مردم فرو انداخت. اینجوری این فتنه پس از 3-4 ماه شعله‌وری سرد شد و همه مال و امرا در مناطق تفویض شده و مشغول گشتند. حضرت معاذ بن جبل امام آنها بودند. چون خبر قتل اسود و شکست لشکرش و انجام این فتنه به رسول خدا صلی الله علیه وسلم رسید، پیش از این ایشان فوت کرده بودند. طبق روایت خداوند متعال در همون شب کشته شدن اسود انسی به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم از قتلش خبر داده بودند. پس صبح روز به یاران خود خبر دادند و فرمودند که توسط فیروز کشته شد. اولین مژده‌ای که حضرت ابوبکر پس از انتصاب خلافت دریافت کردند خبر کشته شدن اسود انسی بود. خبر قتل اسود انسی در شب رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسید. طبق روایت چون پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر قتل اسود به مدینه آورد، مردم مراسم خاکسپاری رسول خدا صلی الله علیه و سلم می‌کردند. یکی از روایات این است که 10 و 12 روز پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خبر کشته شدن اسود به مدینه رسید. هنگامی که حضرت ابوبکر به عنوان خلیفه منصوب شدند، روایت مختلف در مورد آن وجود دارند، اما به هر حال مربوط به آن عروس هست یا 10 روز قبل یا بعد. پس از قتل اسود حکومت دولت مسلمانانی در صنعا مانند سابق ایجاد شد برپا شد، اما در یمن درباره دوباره شورش آغاز شد. وقتی یمن خبر رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، اوضاع دوباره بدتر شدند. قیس بن عبد یغوث که با همکاری فیروز و بازویی بر اسود قیام کرده بود و با کمک آنها اسود را قتل کرده بود، اکنون باز هم از بیت اسلام منحرف شد. او مردی توانا و مصمم بود، پر از حمیت ملی بود. سلطه فارسیان بر یمن را نمی پسندید. پس از پایان آن می‌خواست رونق ابنا و برتری جمعی و اقتصادی آنها را از بین ببرد. او قبلا یک رهبر نظامی موفق بود. او با امرای نظامی اسود معامله کرد و برای خروج ابنا از کشور تدبیر کرد. او روابط خود را با فیروز و بازویی قطع کرد. بازویی با فریب کشته شد. فیروز نزد قتل بود که با مشکل از کشته شدن نجات یافت. فیروز حضرت ابوبکر از وفاداری خود و ابنا خبر داد و از ایشان خواست که ما را یاری کنند. ما حاضریم در راه اسلام هر گونه‌ای فداکاری کنیم. نوشته است که هنگام رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در مناطق حضرموت
زیاد بن لبید به عنوان عامل بود. زیاد بن لبید صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بود. حضرت زیاد یک پسر عبدالله می داشت. در عقبه دوم با 70 نفر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمد و اسلام آورد. پس از قبول اسلام چون به مدینه برگشت، همه بتان قبیله بنو بیازه را شکست. سپس به مکه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رفت و در آنجا ماند تا اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه هجرت کردند. پس او نیز هجرت کرد. بنابر این حضرت زیاد را مهاجر انصاری میگویند. او در تمام غزوات از جمله بدر، احد، خندق همراه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مدینه هجرت کردند و از قبیله بنو بیازه عبور کردند. آنگاه حضرت زیاد رسول الله صلی الله علیه و سلم را خودش خوش آمدید گفت و برای اقامت خانه خود را تقدیم کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود که شتر مرا رها کنید. خودش منزل خود را پیدا خواهد کرد. در محرم سال 9 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای دریافت صدقه و زکات عاملین را منصوب کردند. حضرت زیاد در ناحیه حضرموت به عنوان عامل زکات منصوب کردند و ای تا زمان حضرت عمر این خدمت را بر عهده داشت. پس از بازنشستگی در کوفه سکونت گزید و از آنجا در سال 41 هجری فوت کرد. سپس در مورد عزیمت حضرت مهاجر به سوی نجران نوشته شده است که از لشکرهای 11 که حضرت ابوبکر صدیق تشکیل دادند. آخرین لشکر حضرت مهاجر بن ابو امیه بود که از مدینه به یمن کوچ کرد. در کنار این گروهی از اصحاب مهاجران و انصار هم بود. هنگامی که این لشکر از مکه گذشت، خالد بن اسید امیر مکه و برادر عتاب بن اسید نیز به آنان پیوست. هنگامی که این لشکر از طائف عبور کرد، عبدالرحمن بن عوف همراه یارانش به لشکر پیوست. به همین ترتیب افراد قبایل مختلف نیز در راه به لشکر او می پیوستند. پس این لشکر بزرگتر شد. در مورد اسارت عمرو بن مهدی کرب و قیس بن مکشور نوشته شده است. چنان که بیشتر گفته شد، عمرو بن مهدی کرب در زعم دلاوری و قدرت خود علیه حکومت اسلامی قیام کرد و قیس بن عبد یغوث را نیز با خود پیوست. هر دو به هر قبیله‌ای می رفتند و آنها را در قیام علیه مسلمانان تحریک می کردند. نتیجه این شد که جز مسیحیان نجران که با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عهد مودت بسته بودند و حتی در زمان حضرت ابوبکر نیز بر عهد خود وفادار ماندند، سایر قبایل با عمرو بن مهدی کرب پیوستند و علیه مسلمانان قیام کردند. قدرت خدا زمانی که مردم یمن خبر آمدن حضرت مهاجر با لشکری انبوه را دریافت کردند، برای رویارویی با سپاه حضرت مهاجر در دوگانگی قرار گرفتند. این افراد در همین وضعیت بودند که میان سرداران شان عمرو بن مهدی و قیس نفاق شروع شد. علی رغم هر دو با مهاجر عهد جنگ کردند و در سعی اسیب رساندن یک دیگر مبتلا شدند. سر انجام عمرو بن مهدی کرب تصمیم گرفت و به مسلمانان بپیوندد و شبی با افرادش به منزل قیس حمله کرد و او را دستگیر کرد و به حضور حضرت مهاجر رساند. ولی حضرت مهاجر هر دو را دستگیر کرد و شرایط هر دو را به خدمت حضرت ابوبکر نوشت. هر دو را به خدمت حضرت ابوبکر فرستاد. ابوبکر به قیس گفتند به بندگان خدا ستم میکنید و میکشی و مشرکان و مرتدین را به جای مؤمنان دوست خود قرار داده ای. اگر مقصر شناخته باشد، حضرت ابوبکر او را خواهد کشت. قیس از تدبیر قتل بازوی
و در شرکت آن قطعی انکار کرد. این عمل مخفیانه انجام داده شده بود و در مورد این خلاف قیس هیچ سندی دریافت نکردند. پس حضرت ابوبکر از قتلش اعراض کردند. بعد نوبت دیگری رسید. حضرت ابوبکر به عمرو بن مهدی گفتند که شرم نمی‌کنی، خجالت نمی‌کشی که هر روز شکست می‌خوری یا دایرت روز به روز تنگ می‌شود. اگر از این دین حمایت کنی خداوند به تو درجات بالاتر می‌دهد. سپس حضرت ابوبکر او را نیز آزاد کردند. سپس هر دو را به قبایل انان سپردند. عمرو گفت البته من الان نصیحت امیرالمؤمنین را میپذیرم و هرگز این تقصیر را تکرار نمیکنم. پس هر دو را به دلیل عدم سند روشن و به خاطر رئیس بودن و به دلیل عملشان بخشیده شدند. و سیره نگار دیگری با ذکر بخشش این افراد در مورد حضرت ابوبکر نوشته شده است که دور اندیش و فکر عمیق می داشت و نتیجه ای را زیر نظر می داشت. جایی که نیاز به لخ بود زحمت می کشیدند، آنجا نیاز سختی می کردند و با سختی کار انجام می دادند و جایی که نیاز بخشش گمان می‌کردند و از درگذر کار را انجام می‌دادند. او مشتاق بود که قبایل پراکنده را زیر پرچم اسلام جمع کنند. ریشی حکیمانه ایشان بود که رؤسای قبایل مرتد را پس از بازگشت به اسلام ببخشند. هنگامی که قبایل مرتد یمن را تابع کردند و برتری امپراتوری اسلامی و قدرت عزت و فتوح مسلمانان و پیشروی عزم آنان را به آنها نشان دادند، قبایل اقرار کردند و تابع به دولت اسلامی و خلیفه رسول شدند. حضرت ابوبکر مناسب دانستند که با این قبایل دلجویی کنند و به جای سختی با آنها با ملایمت و مهربانی رفتار بکنند. پس مجازات از آنها برداشتند، با آنان با نرمی صحبت کردند و تأثیر و نفوذ آنان را در قبایل برای بهتری مسلمانان به کار بردنشان تقصیر آنان را بخشیدند و با آنها مهربانانه رفتار کردند و با قیس بن عبد یغوث و عمرو بن مهدی نیز همین رفتار داشتند. هر دو از دلیران و دانایان بودند و ابوبکر دوست نداشتند هر دوی آنها از دست بدهند. ایشان سعی کردند و خاطر اسلام آنها را تطهیر کنند و آنها را از دودلی بین اسلام و ارتداد خارج کنند. ابوبکر عمرو بن مهدی را رها کردند و او دوباره هیچگاه ارتداد نکرد بلکه اسلام را پذیرفت و به عنوان مسلمان زندگی خوبی داشت. خداوند از او کمک کرد و نقش مهمی در فتوحات اسلامی داشت. حیث نیز از کاری که کرده بود پشیمان شد. ابوبکر او را نیز بخشیدند. از عفو این دو دلیران عرب تأثیرات گسترده دریافت شد. ابوبکر بدین ترتیب دلهای کسانی را که پس از ارتداد به علت ترس و حرص به اسلام بازگشتند پیوند دادند و اشعث بن قیس را بخشیدند. اینجوری آن مردم را تابع کردند و مالک دلهای آنان شدند و در آینده این مردم منبع نصرت اسلام و قوت مسلمانان شدند. یعنی اجباری در کار نبود ولی اسلام را با جان و دل پذیرفتند و از حضرت ابوبکر اطاعت کردند. حضرت مهاجر از نجران به منطقه لهچه کوچ کرد و چون سواران گروه آن مردم را محاصره کردند آنان تقاضای صلح کردند ولی مهاجر از صلح آنان خودداری کرد. مردم به دو دسته تقسیم شدند. یکی از آنها به مقام عجیب با حضرت مهاجر برخورد کرد. عجیب مکانی ای در یمن سواران دیگر حضرت مهاجر در قیادت حضرت عبدالله در مسیر اخباس با آن مردم در خورد و دشمن فرار کننده در هر راه کشته شد. وقتی در علا منطقه یمن بنو عق قیام کرد آنان در اخابس نامیدن و راهی که در آن با آنان بدباطن و خبیث فطرت جنگیدن آنان را
آن را بعداً طریق الاخواس نامیدند. تحت عنوان درباره ورود حضرت مهاجر به صنعا نوشتند که حضرت مهاجر از عجیب کوچ کرد حتی به صنعا رسید. سپس دستور داد که در قبایل متفرقه فرار کنندگان را تعقیب کنند. هر قبیله از آنان که مسلمانان بر او غلبه کردند به خوبی او را کشتند و هیچ شورشی را نبخشیدند، اما جز شورشیان کسانی که پشیمانی کردند پذیرفته شدند. آنهایی که رستمنده و ستمگر بودند بخشیده نشدند، اما بقیه بخشیده شدند و بر اساس شرایط گذشته آنان با آنها رفتار شد و از آنها امید به بهبودی بود. این بیان از بیان بعدی مفصل است، لذا اینجا تمام می کنم، بقیه آینده بیان خواهم کرد انشاءالله. بیان ہے، اگلا بیان کچھ تفصیلی تھا اس لیے یہیں بند کرتا ہوں، آئندہ انشاءاللہ بیان ہوگا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.